ادب و احترام تری روزانی در جونز رو داریم. امروز 13 آگست خبرم داریم، یعنی همین الان که شروع شده. فکر کنم کور پی پی آی بود یا سی پی آی بود. بذار یه نگاهی بندازیم. این احتمالاً میاد پایین. اول اینو بگم غلط واقعه. احتمال زیاد قرار سمت پایین مارکت حرکت کنه. بله پی پی آی رو داریم که هم قرمزن. خب ما نمیدونستیم که قرمزه. چرا ما میدونستیم؟ مهمه این که قرمز شده؟ نه مهم نیست. حالا الان یکی میام میگه اگر این اومد پایین یعنی که چون که خبر اومده این منفی بوده داره اینا رو میکشونه پایین. نه، اگر به نوع حرکت مارکت نگاه کنید اینجا خیلی داشته باشی به آهسته حرکت میکرده، بعد یوی شیب رو تند کرده. توی پرایس اکشن کلاسیک به این میگن حرکت به این حرکته که اینجوری حرکت میکنه میگن کلایمکس. این آهسته حرکت بعد یوی میشه کلایمکس. خب اینجا چی داریم؟ اینجا یک محدوده ای داشتیم که حمایتی بوده، الان شده چی؟ شده مقاومتی. پس احتمالی که قیمت بخواد خودش رو به اینجا برسونه برگرده زیاده. چند تا سناریو و دیدگاه هم که وجود داره اینه که خب یکیش همین حرکته بود، پس از گذشته میتونستیم بفهمیم چه اتفاقی داره میفته. یه دونش همین حرکته بود، یه دونه دیگه‌ش هم خب این حالت به هر حال رنجیه که اینجا ایجاد شده دیگه. خود این کندله هم هست، یعنی این کندل خب یعنی میشه آره دیگه 30 دقیقه اول آغاز سشن، آغازین 30 دقیقه اول آغاز سشن نیویورک میشه که اینم خب باز رنجه. یعنی این الان اگر شروع کرد پایین اومدن جای تعجب نداره. خب من میگم احتمالاً میخواد بیاد پایین، فقط دارم بررسیش میکنم. حالا این ممکنه بیاد استاپ ما رو بزنه، بله ممکنه بیاد استاپ ما رو بزنه. من معامله دارم؟ نه معامله ندارم در حال حاضر، چون که تازه اومدم شروع کردم تحلیل کردن، پس معامله‌ای هم ندارم. توی این حالت مارکت من ولی خب خریدار نیستم. شاید حالا یه بالایی هم بزنه بعد دوباره بریزه، ایناشو نمیدونم. ولی چیزی که میفهممش اینه که به هر حال نوع حرکات مارکت داره به ما این رو میگه که بهتره به دنبال معاملات فروش باشیم. ما هم این سطر رو داریم، من با این بکشم که رنگش متفاوت بشه. هم این سطر رو داریم که اینجا یه رنجی داشته، این حمایتش بود. الان به نظر میاد که بعدش نمیاد بخواد رنجش رو این پایین، یعنی این پایین ادامه بده. خب این یه دلیل، این حمایتی که تبدیل به مقاومت شده. 2 تا دلیل و همین یه رنج کوچولویی هم که اینجا ایجاد کرده میشه 3 تا دلیل. حالا یکی ممکنه بیاد بگه خب آقا اینی که اینجا ندیدی اینجا رو ندیده، خب اوکیه. یعنی این اتفاقی که افتاده همین اصلاح به شدت عمیق در این کندل به خودی خود کافیه که این دیدگاه و سناریو رو به ما بده که ما میتونیم دنبال معامله فروش باشیم. ببینید حرکات خوب، حرکاتی که ادامه دارن، شروعشون شروع خوبیه. کندلای با بدنه خوبن و عجیب غریب هم نیستن. مثلا اینجا رو ببینید، اینجا یه اتفاقی که افتاده چیه؟ خیلی یهویی مارکت شروع کرده یهویی چنین کندلی رو زد، در حالی که میتونست با کندلای خوبی خودش رو به سطح پایین برسونه، یعنی بدنه خوب باشه، ولی اومده با یه دونه کندل خودش رو. این یعنی چی؟ این یعنی که احتمالاً این ریزشی که داره اتفاق میفته داره به پایان خودش میرسه، که البته خب حالا اگر بخوایم این رو لحاظ کنیم، بخوایم همین کندل رو لحاظ کنیم، بعد حالا یه رنجی هم که اینجا زد، من اینجا اومدم یه خورده دچار اوورتریت شدم، جمع دیگه معامله نکردم. یعنی نگاه هم نگاه رنج بود. حالا توی معاملات هم مشخصه که دنبال فروش بودم، البته معامله فروش هم زدم.
ولی خب بعدش حالا یه خورده دست زدیم معامله رو، نباید خیلی دستش میزدیم، کارشو داشت انجام میداد بنده خدا. ام، خب همه چیز همونطوریه که انتظار میرفت، مثلا چیز عجیب و غریبی اتفاق نیفتاده، یک حرکت نزولی هیجانی، بعدش هم خب رنج و بازگشت، و راجعش هم صحبت کردیم، گفتیم که توی این حرکات مارکت ما میتونیم اسپایک ببینیم، کانال ببینیم و سپس رنج ببینیم، یا اینکه اسپایک ببینیم و رنج ببینیم. این دو تا حالتی که اتفاق میفته، این کاناله میتونه حذف بشه، این سایکل کانال میتونه حذف بشه. چرا؟ چون که مارکت میتونه دچار یک سری هیجانات بشه. کانال زمانیه که هیجانی وجود نداره توی مارکت. و اینجا الان این سناریو دو، یعنی این اتفاق افتاد. خب اینجا این اتفاق افتاد. اینجا چه اتفاقی افتاده؟ کندلای خوبی هن. یه خورده حالا شادو اینا داره ولی اوکیه. اینجا جاییه که دیگه ما نگاهم باید به این سمت بره که اینجا دنبال معاملات بازگشت نباشیم و احتمالاً مارکت از سطوح پایین‌تری میخواد بازگشت داشته باشه. همین که میگن تسلط ندارم روی اون 2 ساعت پایانی، اینجا اتفاقا من دنبال معامله بازگشت بودم. یعنی اگر حالا ژورنالشو میگیرم، این 2 شب متوالی هم اینجا و هم بعدش اینجا من 2 تا معامله زدم، البته اولیه بالاتر تقریبا اینجاها و اینجا. من 2 تا معامله، 2 تاشون معامله خرید معامله خرید بودن و یه خورده زود بود عملا برای معامله زدن، وگرنه میبینیم که بعدش چه اتفاقی افتاده. خب برای امروز دیگه راجعش صحبت کنیم، چیزی نیست که بخوایم بگیم امروز یه سری چیزای عجیب و غریبی داریم. امروز همینه. امروز من نگاهم به سمت برگشت، این بالاتر هم بره احتمالاً اینجاها میتونیم دوباره دنبال معامله برگشت باشیم، صرفاً به واسطه نوع حرکت آغازین، صرفاً به خاطر همین چیزی که اینجا اتفاق افتاده و بعدش هم خب یک رنجی رو ما داریم که اینجا اتفاق افتاده. اینکه چجوری توی رنج ها معامله کنیم راجعش صحبت کردیم. یه احتمالی هم وجود داره. من الان احتمالی که مارکت بخواد همینجوری حرکت صعودیشو ادامه بده، یعنی ادامه منظورم که بیاد این بالاها، خب حالا تا اینجاها باز قابل قبوله برامون. خب این که بخواد همینجوری ادامه بده، من احتمالش رو 40% در نظر میگیرم. صفر نیست، احتمالش 40%. من احتمال ریزش رو برای خودم 60% در نظر میگیرم. به هر حال یه سری سطوح هم داریم دیگه، حالا شاید مارکت بعدش هم نیاد، بخواد دوباره اینجا بیاد ببینه و بعد از اون به هر حال ریزش داشته باشه. خب چیزی که خیلی ندارم اینجا هم اومده توسط، یعنی این کندلی که کندل خبر بوده، اومده های و لو کندل قبل از خودش رو زده که میتونه اینجا و بعد از اونم اینجاها نقاط خوبی برای بازگشت باشه. من کلا نظرم روی برگشته، بهتون هم گفتم این بالاتر هم بیاد من دنبال معاملات فروش میرم. دیگه چی داریم برای امروز؟ هیچی. دیگه چجوری معامله کنیم دیگه بارها و بارها راجعش صحبت کردم. الان سناریوها رو در نظر گرفتم، درصد احتمالش رو هم در نظر گرفتم، میتونه حرکت صعودی اتفاق بیفته ولی من روش حساب نمیکنم. من این رو 40% در نظر میگیرم. ترجیحم اینه که همون 60% رو در نظر بگیرم و استاپ بخورم، یعنی استاپ بخورم بهتره برام تا اینکه بخوام دنبال معامله خرید باشم. خب همش هم که میبینیم فعلا توی رنج دیگه، یعنی همچی حالتی داره، چیزی جدیدی نداریم. یه نکته‌ای که الان خوب شد دیدمش اینه که اگر من بخوام محدوده رنجم رو با توجه به این اتفاق که اینجا افتاده، یعنی اومده های رنج رو دیده، بعد اومده اینجا رو هم دیده، الان یه چیزی که من ذهنم رو به نوعی مشغول کرده اینه که به نظر میاد این محدوده‌ای که من گفتم حمایت بوده شده، حالا میتونه مقاومت باشه، شده میدلاین، یعنی دقیقاً میدلاین، یعنی قشنگ وسط این محدوده رنج ماست و یه جورایی چقدر تمیزم هست. حالا آره جالب شد داستان، بذار اصلا با هم بررسیش کنیم.
من بیام یه کاری انجام بدم که برای شما واضح تر باشه. من چشم داره یه چیز دیگر رو می‌بینه. من اول بیام سقف به علاوه کف رو مشخص کنم به این صورت. به واسطه اتفاقی که دیروز افتاده ها. خب این تا اینجا. بعد بیام چیکار کنم؟ بعد من میام حالا اینجا میدلاین رو، این محدوده وسط رو مشخص کنم. رنگش هم الان تغییر میدم. دیگه حالا اینجوری بنازی، حالا یه خورده بالا پایین هم میشه، ولی خب اینجا من رنگش رو تغییر بدم، یه رنگی باشه که خیلی متفاوت باشه. چی بذاریم خیلی متفاوت؟ مثلا این. خب این رو بر میدارم، میارم میذارم اینجا. اینا هم بر میدارم، یه دونه دیگه هم ازش میارم میذارمش اینجا. خب الان چه چیزی رو من فهمیدم؟ من متوجه شدم الان که نواحی اشباع خرید و فروشی ما داریم که همون آپدیت ابتدایی ما، اپ آپدیتی که روز دوشنبه ما دادیم سر این، داره به ما کمک میکنه تا ما ازش استفاده کنیم. الان یه چیزی که برای من به نوعی جالب شده اینه که مارکت، اگر اینجا رو ببینید به علاوه رنجی که اینجا اتفاق میفته، خب توی این دوتا رو دارم لحاظ میکنم و در نظر میگم، چون که نزدیکترن به لایو مارکت. حالا اونها یه خورده قدیمی تر. میبینیم که مارکت هر موقع به این سطح رسیده، یعنی حد فاصله بین این خط به علاوه این خط، اومده رنج ایجاد کرده و شروع کرده به برگشتن. پس الان ناحیه اینجا هم که دچار یک همچین حرکتی شده، خب یه همچین اتفاق براش افتاده. پس ما یه سری نواحی داریم الان، ناحیه اشباع خرید و فروش، که ناحیه اشباع خرید و فروش ما الان اینجاست. اینجا در واقع اینجا الان حد فاصل این دوتا محدوده، جایی که ما نباید معامله کنیم، چه خرید چه فروش ما نباید معامله بزنیم. این چیزی که الان من نگام، چون که گفتم این بیاد بالاتر من میخوام فروش بگیرم دوباره، و اینجا هم جای خوبی برای معامله زدن نیست. پس من چیکار میکنم؟ من انتظار میکشم برای اینکه قیمت خودش رو به این ناحیه برسونه، یا این ناحیه، و به دنبال بازگشتش باشه. به دنبال بازگشت. استاپش خیلی زیاد میشه، خیلی زیاد میشه. این استاپی نیست که من بذارمش. میام چیکار میکنم؟ یه چیزی که همین الان برامون وجود داره، همین حالتیه که اینجا اتفاق افتاده. که بد هم نیست توی تایم تریگر روی 1 به 1ش یا حالا اینجا دنبال معامله باشیم. یه خورده‌ای روی 50%. البته خب الان که ما منتظریم برای ساعت بگو باز شدن بورس نیویورک، این تکلیف برامون تعیین تکلیف میکنه. این تحلیل زمانیه فایدهش همینه که من هی روش تاکید میکنم، فایدهش همینه. الان این تحلیل زمانیه به ما کمک میکنه تا من بفهمم که کی میتونم دنبال معامله باشم. الان اگر من قرار این سطوح رو ببینم، دنبال معاملات بازگشت ازشون باشم، خب کی اتفاق میفتن؟ میتونیم ساعت 16:30 به تایم، حالا این سرور تایم که نوشته، تایم بروکر در واقع بهش میگه، سروری که بروکر به ما داده، یا میشه ساعت 17 به تهران، به ساعت تهران. میتونی دنبال معامله ما بازگشتی باشی، و اینجوری هم که بوش میاد بعدش نمیاد احتمالاً اینجا رو ببین. حالا میتونه چه حالتی اتفاق بیفته؟ یک کندل این شکلی، مثل چیزی که دیروز برامون وجود داشت. یک کندل این شکلی مثلا تو تایم تریگر ببینیم، بعدش یک کندل خوب این شکلی ببینیم، یا یک الگو ببینیم، مثلا این بیاد اینجا، نمیدونم یه همچین حالا الگویی ایجاد کنه، این الگوها رو بریک بده و دنبال معامله بگردیم.
اگه من نمیخوام حالا بگم قرار تکراری چیزی ببینی، ولی خب حالا شاید همچین چیزی هم دیدیم دوباره، یعنی چون اینجا رنج بوده اینجا هم رنج بوده، شاید اینجا بیاد یه همچین چیزی برامون ایجاد کنه، یعنی یه همچین کندلی دوباره ازش استفاده کنیم برای ما. چیزی که الان خب برام وجود داره برای اینکه میخوام استاپ کوچکتری بندازم، اینو من توی ژورنال صحبت کردم. اگه ژورنال چرا استاپ اینجا به دردم نمیخوره؟ چون اصلا اینجا خودش یه نقطه است برای برگشتن. خب اینجا یه مقاومت خوبه برای برگشت به واسطه این حرکتی که قبلا اتفاق افتاد، یعنی و اینجا این ستا خودش میگه آقا اینجا دنبال معامله بازگشت ما میتونی باشی و اگه اینجا قرار دنبال معامله بازگشت باشن چرا باید استاپ بذارم اینجا؟ در نتیجه به دنبال الگوهای رفتاری برای بازگشت قیمت باشید، تاییدیه بگیرید حتما. دیگه همین، چیزی الان حضور ذهن ندارم. تنها چیزی هم که دارم میبینم که بخوام روش حساب کنم همین اتفاقی که حالا به هر حال اینجا افتاده، این کندل است در واقع. خود محدوده هم که براتون ترسیم کردم، ناحیه با خرید و فروش هم که راجبش صحبت کردیم، سناریوها رو بررسی کردیم. یه سناریو هم وجود داره که الان چه که دارم میگم اشتباهه، برای همین که باید مدیریت ریسک و مدیریت سرمایه داشته باشی. خیلی خوب، امیدوارم که براتون مفید بود باشه، موفق و پرسود باشید.